سلام به شما که دوستتون داریم بی قید و شرط، فارغ از رنگ و نژاد و قوم، ملیت و زبان. فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین المللی سبک زندگی سالم. سیب بیش از این که یک میوه باشه، سمبل و نماد سلامتی هست که در اکثر فرهنگ‌ها جایگاه خیلی خاص و ویژه‌ای داره. سیب هم ترش داره، شیرین داره، سبز داره، زرد داره، سرخ داره و انواع مختلفی داره. درسته که انسان ها هم نژادشون، رنگشون، زبانشون، ملیتشون با همدیگه متفاوته، اما در منشأ آفرینش و انسانیت همسان هستن که این میتونه مرزها رو در نورده، مرزها رو برداره، انسانیت بدون مرز. مولانا میفرمایند برآ بر بام و ماه نو بین، درآ در باغ و سیب می چین. از آن سیبی که بشکافند در روم، رود بوی خوشش تا چین و ماچین. تو این ویدیو قصد دارم نسخه هایی که با سیب که سالیان سال راجبشون تجربه های فوق العاده داریم در اختیارتون قرار بدیم. اگه دچار کمخونی هستین، مشکل سنگ کیسه صفرا دارین، دوست دارین که کبد و طحالتون رو پاکسازی کنین، دوست دارین که غلظت خون و چربی خونتون رو برطرف کنین و هر بیماری از جمله بیماری‌های عفونی درگیرش هستین، کلاژن سازی میخواین پوستتون داشته باشه، چروک‌های صورتتون برطرف باشه، این نسخه ها رو جدی بگیر، یادداشت کن و داشته باش. ضمن اینکه این ویدیو رو که خیلی خیلی هم مهم هست میتونی بفرستی برای عزیزانت که به این اطلاعات نیاز دارن. به این موضوع دقت کردین که در بین گوشی ها اپل بهترین مارک هست و یه برند خیلی معروف و فوق العاده. در بین میوه ها هم سیب بهترین برنده. اپل رو جدی بگیریم و فواید اونو بپردازیم، متوجه باشیم چه خواصی داره. یک میوه معمولی نیست. در سیستم های تجاری هر دارویی که نایاب باشه، کمیاب باشه، قیمتش خیلی بالاست، اما در سیستم دارویی خداوند سیب یک برند فوق العاده است، اما همه جا یافت میشه. تو تمام فرهنگ ها، اقلیم ها، در همه کشورها هست، در همه فصل ها هست و ما خیلی راحت میتونیم از سیب برای درمان بیماری ها و پیشگیری از بیماری ها استفاده کنیم. ممکنه خیلی ها هر از چنگای سیب بخورن، اما اونی که میدونه سیب چه خواصی داره و روزی نیست که سیب نخوره، اینها یعنی تغییرات درستی در لایف استایلشون به وجود آوردن که منجر میشه به پیشگیری و درمان اکثر بیماری ها. بیماری اول، اگه کمخونی دارین و ضعف اعصاب دارین، سیستم اعصابتون دچار تخریب شده، حتما به این شکل سیب استفاده کنید. سیب رو رنده کنید، به اندازه کافی روش عسل اضافه کنید، مقداری گلاب و عرق بیدمشک. اگه عرق بیدمشک در اختیار نداشتید مشکلی نیست، همون گلاب و عسل کافی هست. صبحتون رو با این فالوده فوق‌العاده آغاز کنید تا ببینید چطور اعصابتون روز به روز بهتر میشه و تبدیل به یک فرد آرومتری میشین. این نسخه خیلی عالی کمخونی رو برطرف میکنه و شتاب گردش خون تو بدن بهتر میکنه. کسانی که این نسخه رو اجرا میکنن صورتشون مثل همون سیب گلگون میشه، چون گردش خونشون بالاتر میره. از همینجا بپردازیم به پوست که چطور ما با خوردن سیب میتونیم پوست بهتری داشته باشیم. ما اینو بارها تجربه داشتیم. عزیزانی که صورتاشون خیلی چروک داشته، مخصوصا چروکای پنجه کلاغی، بهشون توصیه کردیم بعد از هر وعده غذاییشون 1 فنجان آب سیب بخورن. آب سیبی که همراه با عسل هست، بعد از مدتی متوجه میشن خیلی چروکای صورتشون کمتر شده. چی از این بهتر؟ ضمن اینکه سیب یک پیش نیاز هست برای ساخت کلاژن. پس سیب به صورت غیر مستقیم کمک میکنه به کلاژن سازی. اگه نگران آلزایمر هستید حتما سیب استفاده کنید. بررسی هایی که در انجمن تحقیقات سرطان در آمریکا به عمل اومد نشون داد افرادی که به صورت مرتب و روتین دارن سیب استفاده میکنن، دوز بیشتری از ماده استیلکولین تو بدنشون ترشح میشه که یک انتقال دهنده عصبی هست و باعث ترمیم سلول های آسیب دیده بدنمون هم میشه.
اگه ضعف دستگاه گوارش دارین حتما از سیب کمک بگیرید. موقعی که سیب استفاده میکنین و دچار نفخ میشین، این نباید باعث بشه که شما سیب استفاده نکنید. میتونید سیب رو کمپوت کنید. البته با عسل باید کمپوت بشه یا از آب سیب استفاده کنید. آب سیب بهترین حالت استفاده برای کسانی که دستگاه گوارش ضعیفی دارن، چون معده رو پاکسازی و پالایش میکنه. برای کبد و طحال خیلی از افراد به خاطر اینکه سموم بدنشون خیلی افزایش پیدا کرده دچار بزرگی طحال شدن که این افراد مجبور هستن طحالشون رو بردارن. برداشتن طحال که نشد درمان، ما کاری انجام بدیم تا طحال سلامتی خودش رو به دست بیاره. این افراد هم روزی 3 فنجان آب سیب به همراه عسل استفاده کنن. در طول روز 1-2 تا سیب رو کامل بجون و کمپوت سیب استفاده کنن، فالوده سیب استفاده کنن. به هر حال در طی روز به شکل‌های مختلف از سیب استفاده کنن که ما توصیه‌مون بر این عزیزان این هست که یک وعده غذاییشون سیب باشه. حالا این میتونه کمپوتش باشه، آب سیب باشه، تا هم کبد و طحالشون پاکسازی انجام بده. کبد فیلتراسیون بدن هست. اگه شما میخواین پوست خوبی داشته باشین، غدد بدنتون در بهترین شرایط باشه، باید کبد رو کمک کنید تا پاکسازی کنه. یکی از مشکلات دیابتی ها نوسانات قند خون هست. خوردن سیب باعث میشه قند به آرامی به سطح خون وارد بشه و حداقل 28% پیشگیری داره از مبتلا شدن به آلزایمر و نوسانات قند خون. کسانی که آسم دارن هر روز باید روزی 3 عدد سیب بخورن. سیب به خاطر پکتین و ویتامین آی فراوانی که داره حملات آسم رو کنترل میکنه و تنفس رو براشون راحت تر میکنه، چون ترکیبات پلیفنولی که سیب داره باعث پیشگیری از حملات آسم میشه. جالبه که بدونید خوردن سیب، گاز زدن سیب و خوب جویدنش کمک میکنه به استحکام لثه ها و دندان ها، ضمن اینکه یک مسواک طبیعی هم محسوب میشه. برای انواع تب و اسهال آب سیب فوق‌العاده است. هیچ چیزی اندازه آب سیب برای تب خوب نیست. خیلی به سرعت تب پایین میاره. هر 4 ساعت 1 فنجان با کمی عسل شیرین کنید آب سیبو و به بیمار بدید. مخصوصا برای بچه‌ها خیلی سریع تاثیر میذاره و چون خودش هم یک ضد عفونی کننده است، چند منظوره ما میتونیم از آب سیب استفاده کنیم. برای بچه‌هایی که دچار اسهال هستن، پوره سیب، آب سیب هم جدار روده رو محکم میکنه و هم اینکه خیلی در مدت زمان کوتاهی اسهال رو بند میاره. برای برطرف کردن سنگ‌های صفرایی هم میتونید از آب سیب کمک بگیرید. هر شب به مدت 2 هفته 1 لیوان آب سیب با کمی عسل شیرین کنید و میل کنید. اگرم دوست دارید که اطلاعات تکمیلی تر داشته باشید، ویدیو لانگ مربوط به سنگ کیسه صفرا رو حتما نگاه کنید. برای آفت دهان هم اگه میخواین که خیلی سریع نتیجه بده، برای بچه‌ها که نمیتونن قرقره کنن یا تو دهن خودشون نگه دارن، بهشون بدین جرعه بخورن. اما بزرگسالان میتونن رنده کنن، کمی عسل بهشون بزنن و بعد داخل دهانشون نگه دارن. میکروارگانیسم ها باکتری های مفید هستند که خیلی به انسان خدمت میکنن و باعث ساخت ویتامین های گروه B میشن و همچنین پیشگیری از انواع عفونت ها. خوردن سیب و سرکه سیب این شرایط رو به وجود میاره. ممکنه که خیلیاتون دوست داشته باشین که سرکه سیب درست کنین، چون خیلی در دسترس ندارن، گرچه در ایران خیلی فراوان یافت میشه. سرکه های سیبی که در سوپرمارکت ها و عطاری ها هست، سرکه های کارخونه‌ای، سرکه های طبیعی نیستن. برای همین اگه خودمون تهیه کنیم خاطرمون جمع تره. اگه دوست دارین که خودتون سرکه درست کنید، مخصوصا سرکه سیب که خواص دارویی فوق‌العاده‌ای داره، سیب هاتون رو کامل بشورید و بعد آبش رو کاملا خشک کنید. این مهمه، باید کاملا آبش رو خشک کنید.
بریزین داخل میکسر و بعد از اینکه کاملا میکسش کردین داخل یه ظرف شیشه‌ای بریزین. یه استکان سرکه بهش اضافه کنید. سرکه که از سال قبل هست، با طبیعی باشه و چند عدد هم نخود بهش اضافه کنید. در صورتی که سرکه در اختیار نداشتید میتونید مقداری خمیر ترش بهش اضافه کنید. 3-4 روز اول باید درش باز باشه. یه جایی نگهداری کنید که چیزی داخلش نره و خاطرتون جمع باشه. بعد از 3-4 روز درش رو میبندیم. طی این 3-4 روز تخمیر ایجاد میشه و باکتری های مفید داخل اون رشد میکنن که این خواص سرکه رو بی‌نظیر میکنه و حدوداً 40 تا 50 روز نگهداری میکنید و بعد از 40 تا 50 روز صافش میکنید. این میشه سرکه سیب طبیعی. حالا این سرکه رو شما برای چربی خون میتونید استفاده کنید، برای باز کردن عروق بدن، برای رقیق کردن خون، برای غلظت خون و کاربردهای خیلی مختلفی داره. پاکسازی بدن از تمام سمومات میتونید از این سرکه و شربتی که قبلا آموزشش رو داشتیم، شربت سرکنگبین، استفاده کنید. و در آخر هم ماسکی بهتون بگم که خیلی تراوت عالی به پوست میده، باعث بازسازی و نشاط پوستمون میشه، ضمنی که لکه ها به سرعت کم رنگ میشن. شما سیب رو رنده کنید و مقداری هم رنده شده هلو بهش اضافه کنید یا آلو، مقداری عسل بهش بزنید و اجازه بدین رو پوستتون به مدت 15 دقیقه بمونه. فوق‌العاده از تراوت خاصی به صورت میده، آبرسانی میکنه و رطوبت پوست رو تامین میکنه. عزیزانی که اولین بار هست ویدیوی ما رو میبینن، ما رو سابسکرایب کنید. ما سبکی بسیار ساده برای درمان بیماری ها داریم با تغییر در لایف استایل. زنگوله رو گرم فعال کنین که به محض اینکه ویدیو گذاشته میشه بهتون اطلاع رسانی میشه. همیشه سالم و سلامت باشید و روز بدون سیب نداشته باشید.